توی این قسمت میخوام در مورد این صحبت بکنم که پدر و مادری که به شما اون توجه و تأیید رو به صورت مشروط و ناکافی دادن و به شما احساس من لایق محبت نیستم یا من کافی نیستم رو دادن، باعث چه اتفاقاتی در بدن و رفتار شما میشن، چه به اصطلاح روایت‌های ذهنی اشتباهی رو در شما ایجاد میکنن و شما چطور میتونید این روایت‌ها رو عوض کنید، اون عشقی که نگرفتید و بهش نیاز داشتید رو الان برای خودتون تأمین کنید، تشنگی روانی خودتون رو رفع بکنید و تبدیل بشید به آدم سالمی که همیشه آرزوشو داشتید، ولی به خاطر اینکه میدونستید من به گذشته نمیتونم برگردم و چیزی رو عوض کنم، فکر میکردید که قراره تا آخر اون باهاتون همراه باشه، ولی میخوایم امروز با هم دیگه پیش بریم و بهتون بگم چه کار کنید که این مسائل رو خودتون با رشد و آگاهی شخصی خودتون بتونید حل کنید و به اونجایی که لایقتون هست برسید. همونطور که توی قسمت قبل بهتون گفتم، افرادی که احساس نالایق بودن گرفتن، احتمالاً یه مادر کمالگرا داشتن، یه والد کمالگرا داشتن که به اندازه‌ای که اینها خوبی داشتند خوبیشون دیده نشده و به اندازه‌ای که باید عشق و توجه و تایید می‌گرفتن نگرفتن. پس یک اضطراب خیلی شدیدی رو اون کودک تجربه میکنه که چاره‌ای هم نداره و نمیتونه درستش بکنه. پس سعی میکنه از روش‌های مختلف این تایید و توجه رو به دست بیاره. حالا ما در دوران کودکی معمولاً 3 روش رو انتخاب میکنیم برای رسیدن به نیازهامون. روش اول چیه؟ شروع کنیم هی بیشتر و بیشتر خدمات دادن، دور اون والد چرخیدن، فداکاری‌های بیش از اندازه، زود بزرگ شدن، زود بالغ شدن و بیش از اندازه رنج کشیدن برای اینکه به اون میزان حد اقلی عشق و توجه و تایید برسیم. یه راه دیگهش که بعضی از افراد انتخاب میکنن اینه که رها میکنن، میگن من لایق محبت نیستم، تو هم مادر یا پدر خوبی نیستی و این دنیا جای ناامنیه و من باید این رو بپذیرم که هیچ کس هیچ وقت من رو دوست نخواهد داشت و میرن توی انزوا و گوشه‌گیری و درونگرایی بسیار شدید. و گروه سوم چه کار میکنن؟ شروع میکنن جنگیدن برای به دست آوردن این توجه و این محبت، اما از روش اشتباه. روش اشتباهش یعنی چی؟ یعنی با خودش میگه حالا که من خوب بودم و مامان من این خوبی های منو نمیبینه، بذار ببینم که چی رو میبینه. خب مثل اینکه مامان من وقتی من کار بد میکنم میبینه و شروع میکنه منو دعوا کردن. حداقلش اینه که وقتی داره دعوا میکنه به من داره نگاه میکنه دیگه، داره با من داد و بیداد میکنه دیگه، تو اون لحظه فقط داره به من فکر میکنه دیگه، پس همینو که میتونم داشته باشم، بذار همینو نگهش دارم. چیکار میکنم؟ به خودم میگم شروع کنم به بدرفتاری کردن، لنگ و لغت انداختن، نمیدونم فوش دادن، رو مبل بالا پایین پریدن، نمیدونم اون کارهایی که ممنوعه هست رو انجام دادن، برای اینکه این توجه رو حتی اگر شده به صورت منفی به دست بیارم. و انتخاب کردن هر کدوم از این 3 راه 3 تا شخصیت متفاوت در بزرگسالی برای شما میسازه که حالا میتونه حتی با ترکیبی از اینها باشه و شخصیت‌های مشابه با یه میزان تفاوت رو ایجاد کنه. پس میخوام بهتون بگم که این یه معادله چند مجهولیه و وقتی این درخت بزرگ میشه انقدر این شاخه‌ها متفاوت میشه و متنوع میشه و انقدر آدم‌ها به نظر مشابه ولی در درون متفاوت هستن، چون میدونید 2 خط موازی با یه شیب خیلی کم هم در دراز مدت فاصله خیلی زیادی از هم میگیرن و این شخصیت ها هم بسیار متفاوت میشن و هر کدومشون نیاز به درمان ها و نگاه و تحلیل متفاوتی داره. اما بیاین من این جلسه در مورد این افرادی صحبت بکنم که این اضطراب ها رو دارن و حالا به اینکه چجوری رفتار میکنن و چه واکنشی نشون میدن فعلا کار نداشته باشیم. حتما توی یه ویدیوی دیگه که براتون ضبط میکنم و سعی میکنم که از این ویدیو لینکش رو براتون بذارم، در مورد این 3 تا شخصیت باهاتون صحبت میکنم و هر کدوم رو جداگانه بررسی میکنیم که اگر عضو هر کدوم از این گروه ها هستید خودتون رو بهتر بشناسید یا اطرافیانتون رو بهتر بشناسید و بتونید حالتون رو خوب بکنید. اما با این اضطراب ها من الان چی کار کنم؟
شما یاد گرفتید در دوران کودکی که برای خودتون احترام قائل نباشید، که به خودتون حق ندید، این که شما لایق انرژی های خوب و حال خوب نیستید، شما چیزی برای افتخار کردن ندارید، انرژی اطراف شما همیشه منفی هست، شما بی‌عرضه هستید و توانمند نیستید، شما باعث شرمساری و خجالت هستید و باید شما رو پنهون کرد یا باید در مورد شما دروغ گفت برای اینکه افراد شما رو بپذیرن. همه این سما میدونید چی در من به وجود میاره و چقدر حال من رو بد میکنه؟ ما باید یه سری تمرین هایی رو اینجا انجام بدیم برای اینکه بتونیم این سمها رو از وجود خودمون خارج کنیم، برای اینکه بتونیم سالم بشیم. این نکته رو گوش کنید که خیلی مهمه. ببینید، ما مغزمون و وجودمون اینجوری طراحی شده که وقتی یه چیزی رو میبینیم برامون ملموسه، بابتش پول میدیم یا یه جایزه فیزیکی میگیریم یا یه کالایی رو میخریم، اون کالا رو تو دستمون میبینیم، احساس میکنیم که این ارزشمنده، ما کاری کردیم و به نتیجه‌ای رسیدیم. ما ترجیح میدیم به جای تمرینای مدیتیشن و ریلکسیشن و نمیدونم تمرینای روانشناسی بریم 2 تا قرص بگیریم، همون 2 تا قرص رو بخوریم و حالمون خوب بشه، چون دنبال راههای کوتاه مدت هستیم. تمرین هایی که شما باید انجام بدین و حالتون رو خوب میکنه اتفاقا تمرین های رایگانه، اتفاقا اون چیزیه که نیاز به سرمایه گذاری نداره ولی دیده نمیشه، ولی شما جوابتون از همین ها میگیرید و اگر این تمرینی که من میگم و جدی نگیرید از کفتون میره، این بر اون بر هزینه میکنید و به هیچ نتیجه‌ای نمیرسید. پس به تمرینایی که بهتون میگم لطفاً دقت بکنید و بابتش وقت بذارید. یادتون باشه وجود شما اینجوری ساخته شده که کارهای تو بیفایده است و تو هیچ وقت نمیتونی موفق بشی و همین شعار، همین الانی که من دارم باهات صحبت میکنم باعث میشه که تو پیگیر تمرین‌های من نباشی. دارم این زنگ خطر رو بهت میگم. درون تو ساخته شده برای اینکه بهت احساس نالایق بودن بده و ناموفق بودن بده و این باعث میشه که بگی نه، من اگه اینا رو هم انجام بدم فایده نداره، من درست نمیشم. به این نداها گوش نده، اینا نداهای دروغیه، اینا تکرار حرفهای مادر تو و والد توه. اینها فقط یه سری انعکاس صداهای گذشته است. تو میتونی و موفق میشی. و نگاه کن، این تمرینایی که من بهت میدم قطعه های پازلیه که کوچولو کوچولوه، ساده به نظر میرسه، کوتاه مدت، رایگانه، ولی هر کدوم از این قطعه ها اگر نباشه اون تصویر درخشان و کامل و سالم تو به وجود نمیاد و اگه حتی یه قطعهش کم بشه و باید همه اینا رو در کنار همدیگه انجام بدی تا به اون سلامت روانی برسی. اینا رو دارم کامل برات میگم برای که به اهمیت این قضیه پی ببری. من نمیخوام که یه جای قضیه بلنگه 90% تلاش کنی و بگی چرا به نتیجه نرسیدم. پس ببینیم چی کار میتونیم بکنیم که این احساس ارزشمندی خودمون رو به دست بیاریم. بریم سر تمرین ها و اینکه این تمرین ها چه کار میکنه و چطور میتونه حال منو خوب کنه. یکی از این تمرین هایی که شما دارید اینه که به اصطلاح اون روایت های ذهنی خودتون رو باز تعریف یا بازسازی بکنید. میتونی الان یک قلم کاغذ برداری و یادداشت بکنی. مورد 1، بازسازی یا باز تعریف تصویرهای ذهنی یا روایت‌های ذهنی. روایت‌های ذهنی به نظر من مرتبط‌تر و با مفهوم‌تر هست. یعنی من چه کار میکنم؟ من اگر از تو بپرسم به عنوان روانشناس، اگر ازت بپرسم که تو چه ویژگی‌های رفتاری داری، چه ویژگی‌هایی رو می‌نویسی؟ همین الان بردار رو کاغذ بنویس، یه دقیقه پاز بزن، ویژگی‌های رفتاری خودتو بنویس. حالا از پاز در بیار و به من بگو چقدر از این ویژگی‌هایی که نوشتی بار منفی و خود سرزنشگری داره و چقدرش بار مثبت و تعریف و تمجید داره. قول میدم لیستت اینجوریه، مثبت یه کوچولو. خب چرا؟ خب عزت نفس نداری. اگر که داشتی که این لیست منفیات این همه طولانی نمیشد. حالا بیا با هم دیگه این لیست منفی رو ببریم تو لیست مثبت. مگه میشه؟ چطور این کار بکنیم؟ آره میشه.
شما ویژگی‌های مثبت رو میتونید از زاویه منفی نگاه کنید و ببریدش تو ویژگی‌های منفی و ویژگی‌های منفی رو از زاویه مثبت نگاه کنید و ببریدش تو ویژگی‌های مثبت. یعنی چی؟ قاطی کردم. یعنی چی؟ الان بهت میگم، عجله نکن. ما میتونیم به یه آدمی بگیم که این آدم رو درواسی داره، خجالتیه و غریب پرسته. این ویژگی مثبت یا منفیه؟ منفیه. میبریمش تو ویژگی‌های منفی، تو ستون منفیمون. اما میتونیم بگیم که این آدم مردم دوسته، اجتماعیه، خوش برخورده. میتونیم ببریمش تو ویژگی‌های مثبت. این یه چیزه، این یه چیزه. نه، هر دوش یه چیزه. تو با دید مثبت یا با دید منفی داری بهش نگاه میکنی. تو از کلمات مثبت یا از کلمات منفی داری استفاده میکنی. به خاطر همین توی این ستون‌ها گذاشتی. ببینم یعنی واقعا میتونم الان این ویژگی منفی رو ببرم تو مثبت؟ آره، بذار تمرینی که من با مراجعم کردم و بهت بگم. داشت به من میگفتش که خانم دکتر، من اینقدر وقتی یه آدمی یه مشکلی داره براش جوش میزنم، هرس میزنم، قلبم میگیره، حالم بد میشه که از خودم متنفرم. یه بچه داره فوتبال بازی میکنه، بنده کفشش بازه، من از درون دارم خودمو میخورم که این الان میخوره زمین و حالم به هم میخوره از این ویژگیم. من زیاده از حد به دیگران بها میدم. اینو به عنوان ویژگی آورده بود توی ستون منفیاش. گفتم چطور میتونی مثبت نگاه کنی مثل همه کسایی که و شمایی که دارید این تمرین رو تازه انجام میدید؟ گفت نمیشه، هر چی فکر میکنم نمیشه. شما اولش مغزتون جواب نمیده چون الگوی مثبتی ندارید که از اون الگو مغز کپی بگیره و تعمیم بده به الان. ولی من دارم مثال براتون میزنم که بتونید این کار انجام بدید. گفتش که به خاطر اینکه این اصلا ویژگی مثبتی نیست. گفتم بیا بهت یه پیشنهاد بدم. پس تو آدمی هستی که در برابر مشکلات دیگران نمیتونی بی تفاوت باشی. گفت یعنی واقعا اینجوریم؟ گفتم آره، مگه نیستی؟ تو اینجوری دیگه. گفت آره، راست میگین. آوردیم این بر. گفتم تو نسبت به احساسات، گفت من آدمی هستم که خیلی خجالتی ام، خیلی خودم رو برای دیگران میکشم، همش فکر میکنم این الان داره در مورد من چی فکر میکنه، این الان داره منو قضاوت میکنه، من حتی بیش از اندازه واسه دیگران میذارم برای که راضیشون کنم و این خیلی ویژگی بدیه. تو منفیا نوشتم. گفتم پس میتونی بنویسی که من نسبت به احساسات و افکار دیگران بی تفاوت نیستم. من به احساسات و افکار دیگران اهمیت میدم. من برای خوشحال کردن دیگران تلاش میکنم. و ویژگی‌های دیگه‌ای که شما دونه دونه میتونید مثبتش کنید. بهت پیشنهاد میکنم از یه مشاور استفاده کن. با خود من مشاوره بگیر. با اطرافیانت صحبت کن و کمک بگیر که چطور میتونم بار منفی اینها رو تبدیل کنم به بار مثبت و اینا رو ببرم توی ستون مثبت. نگران نباش که اگر ببریش تو ستون مثبت اینها حفظ بشه و این یعنی قراره همینجوری ادامه بدی. نه. در مراحل بعدی اینا عوض میشه، ولی تا نرمش نکنی نمیتونی حلش بکنی. اینها رو اول باید شما نرمش کنید، اول باید خوردش کنید، بعد بتونید از وجود خودتون خارج کنید. تا وقتی که اینها اینقدر شکنجه آور و خجالت آور هستن وجود شما رو ترک نمی کنن. پس اول لازمه من با هر آنچه که هستم مهربون باشم. چرا که اون کسانی که باید با من با همه ایرادهام و ضعف‌هام مهربون می بودن نبودن و من لایق این هستم که با همه ویژگی‌های مثبت و منفی خودم دوست داشته بشم، مورد تأیید باشم و قسمت‌های مثبت من دیده بشه و هر ویژگی منفی در یه جایی، در یه روزی و در یه موقعیتی اتفاقاً میتونه مثبت باشه، میتونه مشکل گشا باشه و میتونه باعث رشد باشه، هر چیزی. و اگه نمیتونی در یه مورد تشخیص بدی، چشمای تو تیزبینی کافی رو نداره و اگه بیای با من صحبت کنی حتما در مورد این قضیه میتونم راهنماییت بکنم. پس من شروع میکنم روزی 5 دقیقه وقت میذارم و تلاش میکنم برای اینکه این ویژگی‌های منفی که در مورد خودم نوشتم رو یه فلش بزنم، بالاش بزنم بازنویسی و جمله مثبتش رو جلوش بنویسم. اوکی؟ بعد از اینکه این فلش رو زدم و این تصاویر رو بازسازی کردم، شروع میکنم به مدیتیشن کردن، ریلکسیشن کردن با این جمله ها.
یادتون باشه یکی از جمله‌های اساسی ذهن شما اینه که من لایق لذت بردن و افتخار کردن به ویژگی‌های مثبت خودم نیستم. و ما می‌خوایم اینو بشکنیم، پودرش کنیم و حذف کنیم از وجودمون. پس چی کار می‌کنم؟ در مدیتیشن خودم که از مثلا بعد 1 هفته 2 هفته کار کردن روی این ویژگی‌ها انجام میدم که اینها رو همچنان ادامه میدم ولی به یه حدی که رسید که من بتونم مدیتیشن انجام بدم، مدیتیشن رو هم بهش اضافه میکنم به عنوان پارت 2. در مدیتیشن خودم یه جای آروم با دمای مناسب، سکوت یا یه موزیک ریلکس این ویژگی‌ها رو میذارم جلوم. فقط مثبت‌ها رو که جدا نوشتم، منفی‌ها نمیخوام جلوش چشم باشه، مثبت‌ها رو جدا می‌نویسم و جلوم میذارم. میگم من لایق لذت بردن از ویژگی‌های خوبم هستم. من لایق لذت بردن از ویژگی‌های خوبم هستم. و بعد جمله اول رو میخونم. من نسبت به افکار و احساسات آدما بی‌تفاوت نیستم و من لایق لذت بردن از ویژگی‌های خوبم هستم. من به فلان چیز اهمیت میدم. من لایق لذت بردن از ویژگی‌های خوبم هستم. جمله رو میخونی، لایق رو میگی. جمله رو میخونی، لایق رو میگی. خب خدایا دایی جوشن کبیر بود، هی یه جمله رو باید تکرار کنی وسطاش. خب اینم اونجوری در نظر بگیر. فردا منو نگیرین باز گفتم جوشن کبیر رو مثال زدم مردم بفهمن. من میخوام بیام ایران میترسم همیشه. آره اینو هی وسطش بگید و تکرار کنید و لذت ببرید و یادتون باشه وقتی که این جمله من لایق این قضیه هستم رو میگید باید اینو با همه وجود و با همه قلبتون بگید و از اون ویژگی که گفتین توی ذهن و دل خودتون با افتخار، آرامش، عشق و لذت یاد کنید و جایگاه خودتون رو با هر جمله ببرید بالا. این خیلی مهمه و حالتون رو خوب میکنه. این کار رو شروع کنید انجام دادن، 1 روز 2 روز انجامش بده. بعد ویدئوی بعدی منو که قسمت 3 این قضیه هست رو با هم دیگه نگاه میکنیم و انشالله تمومش میکنیم، چون میخوام یه سری تمرینای دیگه بهت بگم که اون قطعه‌های پازله که باید کنار هم بذاری که بدرخشی و مسئله حل بشه. یادت باشه هر کدوم از این قسمتایی که داری میبینی چندین جلسه مشاوره است و تو خیلی زرنگی که داری پول و وقت خودتو صرفه جویی میکنی و به یه رشدی میرسی و ماهیگیری یاد میگیری بدون اینکه به یه مشاور وابسته بشی. برات آرزوی موفقیت دارم. یادت باشه که تو لایق بهترینا هستی و میتونی حلش بکنی. توی قسمت 3 میبینمت.